إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الها وحدی سلطان ابرار ببخشای گناهانمان را به یک بار و زبان امت خاص رسولم سراپا غرق اسیان خجیلم عطا فرما بر ما آلودت آمان به دست راست نامه عمل مان بکن حشرمان در آن روزی پرارمان و زیر بیرق شاه رسولان نداریم هیچ ارمان بعد از این کار کی گوید مصطفی امتهایم یک بار بریزیم اشک شادی اندر آن دم شود حاصل مراد هر دو عالم خدایا حاجت ما را روا کن ما سرگشته ها را از غم رها کن ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم صل وسلم وبارك عليك رحمتك يا رب. ربنا تقبل